درباره چیه کتاب؟ درباره تروماست، درباره تروما و اثری که روی ما میگذاره. تروما رو تو فارسی بهش میگن سانحه یا گاهی بهش میگن آسیب ضربه. یه چیزی مثل جنگ، یه چیزی مثل بلایای طبیعی، یه چیزی مثل تجاوز جنسی، سوء استفاده های فیزیکی، سوء استفاده های روانی. یه چیزای اینطوری رو وقتی باهاش مواجه بشه آدم، زندگیش رو تهدید میکنن، حیاتش رو تهدید میکنن. اینا تروما هستن. این کتاب درباره اینا صحبت میکنه و حرفای بسیار تازه و به فکر فرو برنده‌ای میزنه. دووم میاریم، زنده میمونیم، از پسشون برمیاد. این نشون میده که ما مقاوم هستیم، ولی اینطوری هم نیست که توپ تکونمون نده. اینطوری هم نیست که این اتفاقا بیفته و ما هیچیمون نشه. این اتفاقا، این تجربه های تروماتیک، بعضیاشون یک ضربه ای میشن، یک آسیب روانی رو باعث میشن که روی ما میمونه، رد پاش روی ما میمونه. چه حالا در مقیاس بزرگ ملی و فرهنگی و تاریخی، چه در مقیاس‌های خانوادگی، چه به صورت فردی. این ضربه ها جاشون میمونه روی ما. خیلی وقتا ضربه های روانی یا این تراما ها روی ذهن ما، روی احساسمون اثر میگذاره، روی اینکه ما بتونیم با آدم‌های دیگه احساس نزدیکی بکنیم، صمیمی بشیم، دوست بشیم با بقیه یا نه، اثر میگذاره. حتی روی فیزیولوژی، روی سیستم ایمنی بدنمون هم کتاب میگه اثر میذاره. اصلا یکی از موضوعات این کتاب همین. این کتابی که درباره چیه؟ درباره تروماست. درباره اینی که ضربه های روانی، آسیب های روانی، اینا با ما چه میکنن و ما چطوری میتونیم با اینها مواجه بشیم، چطوری ممکنه بتونیم با اینا مواجه بشیم. چه وقتی که خودمون گرفتارش هستیم یا اگر خودمون گرفتارش هستیم یا میشیم، چه وقتی یا اگر اطرافیانمون گرفتار یک نوعی از این تراما ها میشن. اگر هم یک کسی هستین که میگی نه خب من خوشبختانه نه خودم گرفتارش هستم نه اطرافیانم و در نتیجه این کتاب چیزی برای من نخواهد داشت، باید بهتون بگم که خیلی مطمئن نباشید، به خاطر اینکه راستش منم همینطوری فکر میکردم. این اثر دانینگ کروگر هست، نمودارش هست که میگه وقتی نمیدونیم بیشتر توهم دانستن میزنیم. من تا قبل از خوندن این کتاب یه جایی بودم رو دامنه اون کوه اول نمودار دانینگ کروگر. یه کسی که PTSD داره، همسرش هم احتمال زیادی وجود داره که افسرده بشه. مادری که افسرده است، فرزندش احتمال بیشتری داره که با اعتماد به نفس پایین رشد کنه یا با اضطراب رشد بکنه. خانواده های آدمایی که تجربه های تروماتیک داشتن هم در معرض تراما و اثراتش هستن و میخوانم که ازش عبور کنن. خود آدمی هم که تراما براش اتفاق افتاده میخواد ازش عبور کنه، از اون تجربه آسیبزا میخواد رد بشه، ولی به این راحتی ها نیست. خیلی وقت بعد از تجربه تروماتیک ممکنه یک نشانه کوچکی از خطر همه ماجرا رو دوباره بیاره جلو برات، همه ترس ها رو، همه درد ها رو، حتی ممکنه احساسات ناخوشایند تو بیاره و احساس های فیزیکی شدید برات ایجاد کنه، یعنی باعث واکنش های خشن بشه، واکنش های غیر قابل کنترل بشه. یک چیزی که تراما رو انقدر مهم میکنه همینه دیگه. نویسندم تو این کتاب میاد تراما رو، ضربه ها و آسیب های روانی رو از زاویه های مختلف بررسی میکنه، روش هایی رو که امروز استفاده میشه در مواجهه با تراما شرح میده. خودش هم آدمی که سالهاست داره روی این موضوع تراما کار میکنه، روی روش های مختلف درمانش تحقیق میکنه، هم کار تحقیقی میکنه هم کار درمانی بالینی میکنه و واقعا یکی از آدماییه که هم تجربهش گسترده است، هم تجربهش دست اوله و هم میخواد یه حرف تازه‌ای بزنه. درد آدما دارن با خودشون حمل میکنن این ور اون ور و ما وقتی میبینیمشون اصلا خبردار نمیشیم. بعد وقتی قصه رو اینطوری تعریف میکنه، سوژه هم به جای اینکه بگه بیمار A بیمار B، یه آدمی که ما داستانشو میدونیم، بر همین ارتباط اونم با موضوع صمیمیتر و از نزدیکتره. مثلا یک آدمی رو داستانش تعریف میکنه، یک وکیلی به نام آقای تام، وکیل موفقیه ولی مشکلات جدی هم داره، مکرر کابوس میبینه مثلا. بعد از ترس این کابوس‌ها شبا تا دیر وقت نمیخوابه، میشینه عرق میخوره،
صبح به زن و بچه‌هاش بی سر و صدا صبحانه میخورن، از خونه میرن بیرون که این مثلا خوابش به هم نریزه. بعد یه چیزای کوچیکی باعث میشه واکنش‌های خشم‌آلود شدید نشون بده. اصلا از خونه میره بیرون که مثلا به همسرش و به بچه‌هاش آسیبی نزنه. خیلی هم میخواد دوستشون داشته باشه، ولی واقعا یه طوریه که انگار هیچ احساس عمیقی نداره، نه به دیگران نه به خودش رو هم انگار همیشه مثلا از دور داره نگاه میکنه. یه آدم دیگه است انگار، این بیرون وایساده داره نگاش میکنه، یه غریبه ای رو، زندگی یه غریبه ای رو نگاه میکنه. داستان زندگیش هم اینطوریه. این تام که بعد از دبیرستان رفته وارد خدمت نظام شده، یه مدتی رفته ویتنام و اونجا یه گروه 8 نفره، یه دسته‌ای تحت کنترلش بودن و اینا در یک حمله غافلگیرانه‌ای کشته شدن. آدمایی که بهترین دوستش هم توشون بوده. الان حالش اینطوریه که هر صدایی، هر تصویری، هر بویی که باعث بشه یاد اون لحظه بیفته حالشو خراب میکنه. مثلا آتیش بازی، ترقه بازی، اینا واقعا باعث میشه که سخت ترین روزاش بشه، روزایی که این خبرها هست، چون یادآوری میکنه، در واقع همه اون اتفاقو دوباره براش زنده میکنه، دوباره تکرار میکنه. کنار اومدن با یک همچین اتفاق هولناکی برای این آدم بسیار سخت. نویسنده میگه تام اومد پیش من با این وضعیت و من بهش یه دارویی دادم که بتونه راحت تر بخوابه. گفتم برو 2 هفته دیگه بیا ببینمت. رفت و 2 هفته بعد اومد گفت من داروها رو نخوردم. گفتم چرا نخوردی؟ گفت من فکر کنم تو میخوای کار کنی که من اینا رو فراموش کنم، این دوستانم رو که در جنگ کشته شدن فراموششون کنم و من این کارو نمیکنم، من بهشون خیانت نمیکنم. میبینیم ماجرا پیچیده میشه. این هم یه بخش دیگه از داستانه. طرف فقط این نیست که براش یادآوری میشه اون اتفاق، گیر کرده در اون موقعیت، در اون لحظه گیر کرده. روایت زندگیش یه جایی متوقف شده. بر همین هم هست که بعد از اون لحظه دیگه زندگی انگار براش ادامه نداره. در دنیای واقعی اینطوریه که اون اتفاق یک جایی افتاده و بعد تمام شده، اما تو ذهن این آدم خاطرش، فلشبکاش، اینا همش هست و همش میاد و برای همین اون لحظه اون اتفاق تموم نمیشه. میگه نویسنده که من با تام چندین ماه صحبت کردم تا اینکه یه جایی به من برگشت گفتش که من وقتی که دوستام کشته شدن خیلی ترسیده بودم، خیلی هم عصبانی بودم. یه روزی بعدش رفتم یه روستای دیگری و چند تا آدم بیگناه رو کشتم، یک بچه‌ای رو هم کشتم، به یک زنی هم تجاوز کردم. میبینی ماجرا یه ورق دیگه میخوره، یه لایه دیگه پیچیدگی میاد روش. سالی 1 میلیون مورد آسیب و سوء استفاده از کودکان، آزار کودکان گزارش میشه. 1 میلیون مورد جدی، یعنی انقدر جدی که نهادهای قانونی بتونن وارد عمل بشن. یعنی چی؟ یعنی به ازای هر سربازی که در منطقه جنگی داریم 10 تا بچه هستن که تو خونه خودشون در معرض خطرن. بر همین وقتی میشنویم PTSD فقط ذهنمون نباید بره جنگ. درسته که با اون شروع شد ماجراش، ولی الان ما میدونیم که ماجرا اونجا متوقف نمیشه. مخصوصا این تراژیک‌تر میشه، ناراحت کننده تر میشه، به خاطر اینکه بچه در سن رشد خیلی سخته که بتونه نجات پیدا کنه. مخصوصا وقتی که منشأ ترسش، منشأ دردش، باعث آسیبش دشمنش نیست، والدین خودشن، خانواده خودشن. این خیلی نکته مهمیه. اصلا یه چیزی که باعث میشه یک اتفاق بد بتونه منجر به تراما بشه همینه که منی که این بلا سرم اومده نتونم حمایت بگیرم از اونایی که قراره ازشون حمایت بگیرم. یعنی چی؟ یعنی من یه گروهی دارم، یه قبیله‌ای دارم، خانواده‌ای، دوستانی، هرچی، یه جامعه‌ای دارم، یک کامیونیتی هست که اینا قراره اما حمایت کنن. ما تو قبیله زندگی میکنیم واسه همین دیگه. وقتی اون حمایت رو بگیرم اتفاق بد میمونه اتفاق بد، دیگه تراما نمیشه. بر همینه که هر اتفاق بدی تبدیل به تراما نمیشه، ولی هر ترامایی از یک اتفاق بدی درست شده. با این 2 تا نکته بریم یه خورده ببینیم که درک جامعه علمی و روانشناسی از تراما چطوری تغییر کرده در این دوران اخیر. نویسنده یک گزارش نسبتا مفصلی میده که چطوری درک جامعه علمی از تراما عوض شده.
مخصوصا ماجرای استفاده از درمانهای دارویی رو خیلی خوب توضیح میده. میگه اینا یک زمانی یک امید خیلی جدی درست کردن برای موفق بودن در مداخلات روانپزشکی که آره دیگه با این خیلی از مشکلات ما میتونیم حل کنیم. ولی کم کم به مرور زمان محدودیت‌های اینها هم محدودیت‌های اثرگذاری این داروها روشن‌تر شد. ما این حرفا رو یه بخشیشو به زبان دیگری در کتاب روابط از دست رفته شنیدیم، اینجا تکرار نمی‌کنیم. باز من یادآوری کنم که این به این معنی نیست اگر شما تحت درمان دارویی هستید الان این اپیزودو گوش دادی یا این کتابو خوندی اونو یهو بذاری کنار. اینطوری نیست. اگر اینجا یه چیز جالبی برات بود، فکر کردی به دردت میخوره، باید با آدم حرفه‌ای و آدم معتبری که این کار رو میکنه برای شما باهاش در ارتباطی، با اون باید صحبت کنی. این از این. ما ولی چی میخوایم ببینیم؟ ما میخوایم ببینیم که اون لحظه‌ای که اون سانحه آسیبزا رو برای خودمون یادآوری میکنیم یا یادآوری میشه، زنده میشه تو مغزمون، چه اتفاقی بر مغز میفته. وقتی که مثلا من ترسم از جنگ، PTSD من مرتبط با جنگ، مرتبط با شلیک گلوله است، اینجا گلوله‌ای شلیک نشد که یه دری روی که محکم بست، هیچ ربطی به اون نداره. چرا همه احساسهای بد و همه ترسا و همه اضطرابهای من دوباره داره زنده میشه؟ اینجا ما اطلاعات خوبی داریم. با کمک این تکنولوژی‌های تصویربرداری مغزی فهمیدیم که وقتی که این فلش بک اتفاق میفته برای کسی که تجربه تروماتیک داشته، توی مغزش چه اتفاقی میفته؟ اون خاطرات که همه هجوم میارن به مغز، تو مغز چه خبر میشه؟ یادمون باشه چی کار داریم میکنیم دیگه. گفتیم مرحله اول این بود که مداخلات دارویی که خیلی هم هیجان ایجاد کرده بود، اومدن مواد شیمیایی مغز رو بررسی کردن برای اینکه ببینن چه اتفاقی داره میفته که اونو میزونش کنی، مثلا سروتونین یا چیزای دیگه. این خب مطالعه خوبی بود، روش خوبی بود، خیلی هم امیدوار کننده بود. منتها محدودیتایی داشت. نویسنده میگه این که اینطوری شما مطالعه کنی، که البته در زمان خودش تنها راه بود، پیشروترین راه بود، خیلی هم خوب و موثر بود، مثل اینه که بخوای روغن موتور رو نگاه کنی و از روش بفهمی که مثلا موتور ماشین چطوری کار میکنه. شدنیه، یه اطلاعات خوبی هم بهت میده، ولی از اون محکمتر و متقن‌تر وقتی که شما تصویربرداری مغزی میکنی. چون تصویربرداری مغزی مثل اینه که توی موتور رو ببینی، دیگه لازم نیست بخونی ببینی این روغنه که این شکلی شده پس به خاطر فلانه یا فلانه. توی موتور آشکاره برات. توی این مطالعات چند تا چیز خیلی کلیدی معلوم شد. اولا که دیدن که وقتی که تراما برای ما یادآوری میشه، یک بخشی از مغز به اسم لیمبیک سیستم یا مغز احساسی خیلی فعال میشه. تعجبی هم نداره. احساس شدید همون موقع میدونستن که لیمبیک سیستم رو فعال میکنه، مخصوصا یک بخشی به اسم آمیگدولا که یکی از مهمترین بخش هاست در مواجهه با خطر یا در مواجهه با موقعیت های استرس‌زا. این مطالعات هم نشون داد که آدمایی که تجربه تراما دارن، وقتی که یه صدایی یا یه تصویری مربوط به اون خاطرشون بیاد جلوشون، اون سیستم خطرشون فعال میشه، خیال میکنن در همون لحظه داره اتفاق میفته و بعد این مرکز ترس فعال میشه، یک زنجیره‌ای از واکنش‌ها، زنجیره‌ای از ترشح هورمون‌ها اتفاق میفته، فشار خون میره بالا، ضربان قلب میره بالا، مصرف اکسیژن میره بالا و بدن انگار داره آماده میشه که مواجه بشه با این. مواجه شدن باهاش دو تا راه داره، یا باید بجنگه یا باید فرار کنه. fight or flight. نویسنده البته اینو خیلی بازش میکنه، میگه fight یا flight یا freeze. میگه در مواجهه با این موقعیت ممکنه که آدم بجنگه، ممکنه که فرار کنه و ممکن هم هست که خشکش بزنه، بمونه، هیچ کاری نکنه. حالا به اینم باز برمیگردیم. اما دیگه چی فهمیدیم از تصویربرداری مغز؟ یه نکته دیگه که فهمیدیم این بود که در یک بخشی به اسم ناحیه بروکاز اریا فعالیت کم میشه. این کجاست؟ این یکی از اون مناطقیه که مربوط میشه به گفتار، به کلام. کسانی که سکته مغزی میکنن و به این بخش مغزشون آسیب وارد میشه، میبینیم در تکلم خیلیاشون مشکل پیدا میکنن. این منطقه بروکا اگر فعالیت نکنه، آدم‌ها احساسشون رو و فکرشون رو نمیتونن تبدیل کنن به کلمه.
اسکنای مغزی نشون دادن آدمایی که تحت تأثیر تراما هستن وقتی اون فلشبک اتفاق میفته، وقتی خاطرات دردآور هجوم میارن بهشون، اون بخش مغزشون کم کار میشه. این عین اتفاقیه که در تجربه آدما هم میبینیم که زبونشون بند میاد. وقتی شرایط خیلی شدید باشه ممکنه آدما داد بزنن، یعنی یه چیزی میخواد بگه نمیتونه بگه، یا فحش بدن، یا مادرشون رو صدا کنن، یا اصلا ساکت بمونن، هیچ کار نتونن بکنن. همه اینا ترس یا درد یه احساس شدیدیه که نتونسته به کلمه تبدیل بشه. برای همین هم هست که انقدر آدما سختشونه از تراما با بقیه صحبت کنن. میتونیم بگیم چطوری اتفاق افتاد، چی شد، تصادف شد، ولی نمیتونیم با کلمه توصیف کنیم که چه احساسی داشتیم اون موقع یا چه احساسی داریم الان دربارش. این هم نکته جالب دیگری بود که فهمیدیم از اسکن کردن مغز آدم تراماتایز شده وقتی که داره اون خاطره آسیبزا رو یادآوری میکنه. دیگه چی فهمیدیم از این آزمایش‌ها؟ این که موقع یادآوری اون خاطرات تراماتیک فعالیت بخش راست مغز از بخش چپ بیشتره. توصیف‌های عوامانه و اشتباه از این نیمکره چپ و راست رو بذاریم کنار. سادهش رو میگیم که نیمکره راست بیشتر به درک فضایی و درک بصری و درک لمسی مربوطه، نیمکره چپ به درک زبانی مربوطه. نیمکره چپ با زبان ارتباط برقرار میکنه، نیمکره راست با حالات چهره و زبان بدن و اینا. مثلا میدونیم نیمکره چپ وقتی روشن میشه چراغش، وقتی آنلاین میشه که بچه شروع میکنه حرف زدن، اون موقع راه میفته. در تروما هم وقتی که این فلش بک ها داره زده میشه، نیمکره چپ داره فکت ها رو یادش میاد که اتفاق چطوری افتاد و نیمکره راست داره خاطره صداها رو، چیزایی که لمس کرده رو، بوها رو، احساسها رو، اینا رو میاره جلو. نیمکره چپ داره کمکمون میکنه که شرح بدیم اتفاقو و نیمکره راست اون فضاشو داره میسازه. ترکیب اینا به همون نشون میده که تجربه یادآوری تراما چطوری کار میکنه. احساسها یه طوری هجوم میارن انگار که همون لحظه دارن اتفاق میفتن. در نتیجه چون خیلی شبیه اتفاق واقعی هستن، واکنش‌های عصبی و واکنش‌های شیمیایی هم شدیداً اتفاق می‌افتن، اما فعالیت نیمکره چپ کمتره. زبان از توصیفش، از ارتباط برقرار کردن دربارش یه مقداری عقب میمونه، قاصر میمونه. این شد پس 3 نکته بسیار جالبی که ما از مطالعه، از دیدن توی مغز که گفتیم مثل دیدن توی موتوره، از مطالعه اونا یاد گرفتیم درباره اتفاقات تراماتیک و اینکه موقع یادآوریشون چی در مغز ما میگذره. حالا این باز قدم دوم بود در برخورد علم با مسئله تراما. قصه از این جلوتر که بریم جالبتر هم میشه. گفتم ترامپولین چرا کشیده اینجا؟ گفت واسه اینکه آدما بتونن از بالای ساختمون بپرن روی. نویسنده میگه من خشکم زد از توانایی ذهن این بچه، چون این منو یاد تجربه انداخت در کار کردن با آدم‌ها و تلاش برای اینکه کمکشون کنم از تراما عبور کنم. من وقتی کار میکنم با آدم‌ها میخوام یه راهی بهشون نشون بدم که از اتفاق عبور کنن، گیر نکنن توش، بیان بیرون. و این بچه این کارو کرده بود برای خودش. اتفاقی رو که با این شدت روی ذهنش مونده بود، تونسته بود برای خودش یه راه حلی براش درست کنه که از توش بیاد بیرون. اینطوری میتونه مثلا درکش کنه، اینطوری میتونه وحشتناک بودنش رو برای خودش کم کنه. چون آدمی که دچار تراما میشه دقیقاً همینجا گیر میکنه، در یک نقطه متوقف میشه و دیگه نمیتونه داستان زندگیشو ادامه بده. میگه نویسنده من با یه گروهی از کهنه سربازا یه مدت جلسه گروهی داشتم و اینا یه زمانی می‌خواستن به من هدیه بدن، هدیه هم برای من 1 ساعت نظامی گرفتن. میگم من خیلی خوشحال شدم که به من هدیه دادن و اینا، ولی برام یه یادآوری دردناکی هم بود، به خاطر اینکه اینا با منم که می‌خواستن ارتباط برقرار کنن سعی کرده بودن منو جزو خودشون بکنن. به من ساعت نظامی داده بودن که من رو هم جزئی از خودشون ببینن.
همین آدمایی که یه تجربه هایی داشتن که توش گیر کرده بودن و من برعکس داشتم تلاش میکردم که از اون تجربه ها و از اون موقعیت بکشمشون بیرون. خیلی کتاب حرفای جالبی میزنه درباره مغز و اثرات مختلف تراما روی بخش‌های مختلف مغز ما. خیلی ما اینجا کلی ازش صحبت میکنیم، فقط یک طرح ابتدایی میدیم از اون چیزایی که توی کتاب هست، ولی واقعا پیشنهاد میکنم که کاملش رو توی کتاب ببینید. یک تصویری از مغز هست، ما قبلا هم بهش برخوردیم. مغز رو تقسیم میکنن به 3 لایه اصطلاحاً. یکی لایه زیرین رپتیلین برین، مغز خزنده‌ای، قدیمی ترین بخش مغز از نظر تکاملی که کارهای اولیه رو انجام میده، غذا بخورم و دستشویی برم و این چیزاست. سیستم هشدار ما هم سیستم هشدار خطر و سیستم کنترل استرس و واکنش نشون دادن به خطر و واکنش نشون دادن به استرس و اینا هم همه جزء کارهای همین لایه اولیه است. در مقابل یه لایه هست که این بالاترین لایه است، از نظر تکاملی هم جدیدترین لایه است. این قشر مغز، مخصوصا قشر پیشانی مغزه که تفکر آگاهانه رو انجام میده. بین این لایه بیرونی و اون لایه درونی یک رابطه دو طرفه‌ای هست. بسته به شرایط ممکنه تعادل به نفع تویی یا بیرونیه به هم بخوره و سنگین بشه. وقتی که متوجه یک اتفاق ناخوشایندی میشیم، وقتی که یک حادثه ای رو متوجهش میشیم، سیستم هشدار مغزمون سریع اعلام خطر میکنه. سیستم هشدار مثل این اسموک دیتکتور، سیستم هشدار آتش سوزی که داریم، این یه چیزی فرض کنید توی همون لایه زیرینه. اون لایه زیرین خودش بخشای مختلفی داره. یکی از بخشای مهمش که مربوط میشه به خطر و استرس و خشم و اینا آمیگدالاست. این بخش رو نویسنده میگه که شبیه اسموک دیتکتوره، شبیه سیستم هشدار آتش سوزیه. وقتی که اتفاق ناخوشایندی میفته ما متوجهش میشیم، این سیستم هشدار سریع اعلام خطر میکنه. در مقابلش اون لایه بیرونی رو داریم، اون قشر مغز رو داریم که به قول نویسنده این برج مراقبته. اون اگه اسموک دیتکتوره، سیستم هشداره، این برج مراقبته، کندم هست. این شروع باید بکنه بررسی کنه که این خطره حالا چقدر جدیه. این هشداره که دیدم، این اسموک دیتکتوری که داره بوق میزنه چون مثلا پیتزا تو فر سوخته، یا به خاطر این بوق میزنه که واقعا خونه آتیش گرفته. چون اسموک دیتکتور واکنشش به هر دوتا یکیه. اونی که باید تشخیص بده چه بکنم چه نکنم برج مراقبته، اون لایه بیرونیه. در تراما این سیستم خراب میشه، یعنی برج مراقبته کارشو درست نمیتونه انجام بده. همچی که خطر رو احساس میکنی، اسموک دیتکتوری که بوق میزنه سریع میره توی حالت فایت اور فلایت، میره تو این فاز که خونه آتیش گرفته، برم ببینم چطوری باید آتیش رو خاموش کنم یا فرار کنم. بعد این واکنش هم فقط واکنش مغز نیست دیگه، واکنش به خطر، واکنش به استرس همه بدن رو درگیر میکنه. تقریبا همه سیستم بدن میاد تو، از گردش خون تا متابولیسم، سیستم گوارش، کلیه ها، همه از این سیستم هشدار به خطر تأثیر میگیرن. بر همین هم هست که استرس مزمن، استرس مداوم که بدبختانه خیلیامون در زندگی روزمره داریم و در آدمایی که درگیر تراما هستن شدیدتر هم هست، این برای بدن بار سنگینی داره، هزینه سنگینی داره، فرسوده میکنه بدن رو، چون همه بدنت باید به این خطر واکنش نشون بده. خطری که اتفاق نیفتاده، اسموک دیتکتور تو زیادی حساسه، ولی بدن اینو نمیفهمه، چون برج مراقبت درست کار نمیکنه. یه طوری با این برخورد میکنه که انگار خونه آتیش گرفته و فکر کن خونه هر روز آتیش بگیره و تو هر روز بری تو فاز این که خونم آتیش گرفته. اینطوریه که سیستم فرسوده میشه. قلب و عروق و معده و روده و کلیه و عضلات و استخونا و همه تحت تاثیر قرار میگیره. خیلی تصویر تاثیرگذاریه. اینطوری که واقعا درباره تراما صحبت میکرد، تازه چشم من باز شد که اصلا از چی داریم صحبت میکنیم. حالا بریم ببینیم که چی میشه که این اتفاق میفته، چی میشه که این سیستم هشدار به هم میریزه و برج مراقبت کار نمیکنه و هر آژیر خطری رو فکر میکنیم که واقعا آتش سوزی شده. یکی از چیزهایی که باعث میشه این سیستم هشدار به هم بریزه
این هم به نظرم خیلی نکته جالبی بود، خیلی نکته مهمی هم بود. یه نکته جالب دیگه درباره تعامل و تعادل بین سیستم هشدار حریق و اون برج مراقبت. چی میگه نویسنده؟ میگه ما 2 تا گزینه داریم، 2 تا ابزار داریم برای اینکه احساساتمون رو بهتر مدیریت کنیم. مغزمون 2 تا کار میتونه بکنه، یکیش از بالا به پایینه، یه روشش از پایین به بالاست. این 2 تا رو باید بفهمیم، باید ببینیم که اینا 2 تا مسیر مختلفن. برای درمان تراما، برای درک تراما و درمان تراما، فهمیدن این 2 تا و تفاوتاشون میگه خیلی کلیدیه. یکی رابطه از بالا به پایینه، یعنی که ما باید تلاش کنیم که توان برج مراقبت رو زیاد کنیم، قدرت برج مراقبت رو زیاد کنیم. قدرت برج مراقبت رو برای چی میخوایم زیاد کنیم؟ چون میخوایم ادراک‌های حسیمون دقیق‌تر بشه، حواسمون دقیق‌تر کار کنه. کسایی که میخوان این کارو بکنن چیکار میکنن؟ مثلا میرن تمرین مراقبه میکنن. مراقبه، مدیتیشن خیلی وقتا برای همینه که شما بتونی ادراک‌های جسمیت رو تقویت کنی که برج مراقبتت بهتر کار کنه. مسیر پایین به بالا چیه اون وقت؟ مسیر پایین به بالا اینه که سیستم‌های عصبی خودکار تو، اون اسموک دیتکتور تو، اونا رو دوباره تنظیم کنی. این سیستم عصبی خودکار با چی در تماسه؟ با تنفست، با ضربان قلبت، با لامست. با اینا بیای سیستمتو دوباره کالیبره کنی که اسموک دیتکتور دقتش بره بالاتر. این هم یک فریمورک، یه چارچوبی برای کسایی که میخوان به روش‌های درمانش فکر کنن. این از بالا به پایین مثل تمرین‌های مدیتیشنی و از پایین به بالا مثل کالیبره کردن سیستم با تنفس و ضربان قلب و اینا. اینم باز به نظرم نکته بسیار نقضی بود. اما دوباره داستان، خاطرات و تجربه و داستان زندگی آدما. تصادف کرده بودن و از نظر جسمی اینا آسیبی ندیده بودن، ولی جفتشون، زن و شوهر، تراماتایز شده بودن. خوابشون به هم ریخته بود، همش احساس میکردن هر لحظه میخوام بمیرن، خیلی حساس شده بودن، همش عصبانی میشدن، خیلی الکل میخوردن که مثلا اون حس ترسشون رو خفه کنن. مدام تصویر تصادف میومد جلوی چششون. بعد فکر میکردن که یه خود اگه زودتر راه افتاده بودیم چی؟ اگه وانستاده بودیم بنزین بزنیم چی؟ هی از این سوالای اینطوری میکردن که مثلا از اون اتفاق خودشون رو نجات بدن انگار. این زوج رو قصهشون رو ما برای چی میگیم؟ به خاطر اینکه اینا اومدن توی یک آزمایشایی شرکت کردن و مغزشون تصویر برداری شد. آدم‌هایی که تراماتایز شدن تصویر مغزشون رو تونستن دانشمندا ببینن و تحلیل کنن و نتیجهشو بگن و ما هم اینجا دربارش صحبت کنیم. آزمایش هم اینطوری بود که شروع میکردن برای اینا یک متنی میخوندن درباره روز تصادف و وقتی این کارو میکردن مغز میرفت تو فلش بک. حالا اینا هم دارن مغز رو اسکن میکنن دیگه، دارن توشو میبینن، علائم حیاتیش هم دارن میسنجن، مثلا ضربانش هم دارن میبینن، ضربان میره بالا، فشار خون میزنه به سقف وقتی میرسن به این جایی که دارن قصه اون روزو میگن. نویسنده میگه تصادف دیگه برای اینا یک حادثه ای نبود که 3 ماه پیش اتفاق افتاده بود. در اون لحظه اینا دوباره تو تصادفن، قشنگ لحظه تصادفه براشون. اون اتفاق اصلی که در تراما میفته یه چیزیه بهش میگن دیسوسییشن، انفکاک. چی میشه در این انفکاک؟ یه اتفاق بزرگی افتاده دیگه، یه اتفاق شدیدی افتاده. این اتفاق صدا داره، تصویر داره، فکر داره، حواس فیزیکی داری، انواع اطلاعاتو داری ازش. خب ولی اتفاقی که میفته اینه که اینا با هم ترکیب نمیشه برات که یک رویداد یک پارچه‌ای درست کنه در روان تو. اینا هر کدومشون یه زندگی مستقلی انگار واسه خودشون پیدا میکنن. مثلا بویی که به اون اتفاق مربوطه یا یه صدایی که به اون مربوطه میاد جدا میشه از بقیه، منفک میشه از بقیه المانهای اون اتفاقه و خودش واسه خودش وارد زندگی روزمره تو میشه. هر جایی ممکنه سر و کلش پیدا بشه. تا وقتی تراما حل نشده باشه بارها و بارها ممکنه یه بویی وسط زندگی داری کارتو میکنی، یه بویی به مشامت بخوره و دوباره بدنت هم سعی میکنه بهش واکنش نشون.
آدم خیلی وقتا نمیفهمن چرا انقدر راحت عصبانی میشن، چرا یهو در این لحظه مثلا عصبانی شدی، از جا پریدی، چرا در این لحظه یهو اضطراب فلجت کرد. تو نمیدونی، به خاطر اینکه ممکنه یکی از اجزای تشکیل دهنده اون اتفاق بد تراماتایز کننده گذشته تو، یکی از اجزایش الان فضولی کرده باشه، سرشو کشونده باشه به این لحظه تو و یه جایی از حواس تو رو تحریک کرده باشه بدون اینکه کل ماجرا رو حتی یادت بیاره. اینا همه نشون میده چرا این یاداوری انقدر سنگینه، انقدر هزینه داره، انقدر اذیت میکنه. این فلشبک ها، این دوباره تجربه رو از سر گذروندن، حتی شاید گاهی از خود تجربه شدیدتر باشه، از خودش بدتر باشه، به خاطر اینکه حادثه تراماتیک یه جایی شروع میشه، یه جایی تموم میشه، در یه شرایطی اتفاق افتاده. اما کسی که دچار PTSD میشه ممکنه تو خواب دچار فلشبک بشه، ممکنه در بیداری بشه. کی میخواد فلشبک بزنه؟ هیچ معلوم نیست. نمیدونی کی میخواد بزنه، نمیدونی چطوری، نمیدونی چقدر طول میکشه، هر لحظه ممکنه بیاد. و بعد تو اگه چند دفعه این اتفاق برات بیفته، کم کم زندگی تو یه طوری میچینی که جلوی این فلشبک ها رو بگیری. یک هیولای نامرئی انگار هست، تو همش داری با اون مبارزه میکنی. خیلی هم مبارزه فرساینده دیگه. تو داری با اون مبارزه میکنی در حالی که نه اصلا شکلش هم درست نمیبینی و نمیدونی در چه شرایطی ممکنه حمله کنه، ولی داری هی سعی میکنی که یه طوری زندگی کنی که پات رو دمش نره. اینطوری مراقب زندگی کردن، اینطوری همیشه آماده باشه مبارزه بودن، نتیجهش چی میشه؟ نتیجهش چی میشه که این هورمون‌های استرس انقدر هی ترشح شدن، تشدید شدن در تو که کم کم اتفاقهای روزمره، اتفاقهای معمولی دیگه اهمیتشون رو از دست میدن و کسی که اتفاقهای روزمره اهمیتشون رو براش از دست بدن دیگه کاملا زنده نیست. اون شور زندگی، اون شعف، اون میل و اشتیاق زندگی روزمره ازش کمتر و کمتر و کمتر شده، براش هی سختتر و سختتر و سختتر شده که تمرکز کنه روی کارهایی که باید بکنه، به خاطر اینکه همش در آماده باش اون مبارزه هست. چون همه زندگیشو یه طوری چیده و تنظیم کرده که در اون مبارزه بتونه پیروز بشه. آدمی هم که اینطوری درگیر تراما هست خیلی به ندرت میشه که خودش ارتباط برقرار کنه با اون ریشه تراما، نمیتونه. و اینجا هم هست که تراپی خیلی کمک میکنه. اصلا کار تراپی همینه، به زبان استعاری نویسنده، که کمکت کنه برج مراقبت بتونه بهتر عمل کنه. هر دفعه‌ای که اسموک دیتکتور الارم زد این فکر نکنه آتش سوزی شده. اما به همین دلیل هم هست که کامل نیست. روش از بالا به پایین نمیتونه کامل جواب بده، به خاطر اینکه تا وقتی سیستم هشدار تو همینطوری وقت و بی وقت میخواد بوق بزنه، وقت و بی وقت هشدار بده، مسئله تو حل نشده. بالاخره صدای بوق اسموک دیتکتورت داره در میاد دیگه. ممکنه برج مراقبتت بهتر بتونه تشخیص بده، ولی تو اون رو هم باید درستش کنی. یه خود دور شدیم، برگردیم دوباره به قصه همون زوجی که در تصادف بودن. بازم درباره اونا میخوایم صحبت کنیم. خب برگردیم سراغ اون زوجی که گفتیم توی تصادف 78 ماشینی بودن. گفتیم شوهر وقتی که مغزش رو اسکن می‌کردن بهش گفتن که وقتی رسیدیم به اون جای متن داشتیم درباره اون روز صحبت می‌کردیم چه احساسی داشتی؟ گفت قشنگ احساس کردم که همون اتفاق دوباره داره میفته. خانم اما یه جواب دیگری داد که به کمک اون جواب میتونیم یه جنبه دیگری از تراما رو ببینیم. اینا یه زن و شوهری بودن، هر دو هم در یک سانحه بودن. خب ولی واکنش مغز خانومه چی بود؟ مغز خانومه انگار کرخت شده بود. مغزش داره اسکن میشه، اینا هم دارن یه متنی میخونن مربوط به روز حادثه. ذهنش خالیه انگار. تقریبا در همه بخش ها میگه فعالیت مغزش کم شد.
آقای گفتیم هم ضربانش هم فشار خونش رفت بالا. به این خانومه ولی نگاه کردن دیدن نه، همه چی همون سر جای خودشه. بهش گفتن چه حالی داشتی؟ گفت انگار دوباره در همون لحظه تصادف بودم، هیچ احساسی گفت نداشتم. در اصطلاح پزشکی به این میگن دیپرسونالیزیشن، شخص زدایی انگار. نویسنده میگه هر کسی که کار کرده باشه با آدمای دچار تروما دیر یا زود یه مورد اینطوری بهش میخوره. مورد چی؟ مورد شخصی زدایی، دیپرسونالیزیشن. تجربه شوهره اینطوری بود که بدنش انگار مدام داره تلاش میکنه از تصادف فرار کنه، فلایت بود. خانومه ولی انگار تلاشی برای فرار داره نمیکنه، کلن هیچ احساسی نداره. همه بخشای مغزش کاهش فعالیت دارن، نمیتونه فکر کنه، نمیتونه چیزی رو عمیقاً حس کنه، نمیتونه حتی اتفاقی رو که داره میفته درک کنه. و نویسنده میگه در شرایط اینطوری روش‌های معمول تراپی جواب نمیدن. یعنی اون روش بالا به پایین که گفتیم سعی میکنه برج مراقبت رو تقویت کنه، اون اینجا کار نمیکنه. در شرایط اینطوری روش پایین به بالا شاید خوب باشه. روش پایین به بالا هدفش اینه که فیزیولوژی آدم رو عوض کنه، رابطه ذهن رو با احساسهای بدنی تغییر بده. چون داریم میگیم کرخت میشه دیگه. این کرخت شدن در اثر تراما این یک روی دیگر سکه PTSD، این فریز شدنه. یعنی یه سری از آدما در حادثه تروماتیک گیر میکنن چون مغزشون همش داره بهشون میگه خطر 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 خطر، هی اسموک دیتکتور داره میزنه، بوق میزنه. یه دسته دیگه ولی در حادثه گیر میکنن چون مغزشون یه طوریه که وقتی احساس میکنه که خطر داره میاد خاموش میکنه، اصلا خاموش میکنه سیستم. یعنی که مغز 3 تا روش داره. وقتی که هوشداری خطر اتفاق میفته 3 تا سطح مختلف مغز واکنش میتونه نشون بده: فایت، فلایت، فریز. فایت یعنی مبارزه کن، فلایت یعنی فرار کن در رو، و فریز هم یعنی که همونجا یخ بزن، خشکت بزنه، بمونی. اینو در بعضی از حیوانات هم میبینی، نه فرار میتونه بکنه نه تلاشی میکنه برای نجات. همه فعالیت‌های سیستم حیاتی میره رو حداقل. و یادمون باشه که تجربه تروماتیک یه لحظه نبوده که بگی یه بار این اتفاق براش افتاده و دیگه بقیه زندگیش عادی داره زندگی میکنه. هر لحظه این ممکنه دوباره تکرار بشه. مغز و بدن هر لحظه ممکنه از هم جدا بشن. برای آدمی که اینطوری میتونه جدا بشه مغزش از بدنش هر لحظه، دیگه اون روش بالا به پایین جواب نمیده. اینو باید رابطه بدنش رو با مغزش دوباره برقرار کنه. یه تمرینای ساده‌ای نویسنده میگه توی این شرایط میدن، اینا هم مفیده. مثلا صندلی‌ها رو مرتب کن، یا مثلا توپو میندازن بگیر. این یه رابطه بین مغز و بدن. باید این کار رو هی تکرار کنی که این رابطه مخدوش شده دوباره ترمیم بشه. تا وقتی این رابطه دو طرفه متعادل برقرار نشه مسئله حل نمیشه. برگردیم دوباره نگاه کلی تر. حرف چیه؟ چی داره میگه نویسنده؟ داره میگه که اتفاقی که باعث به وجود اومدن این ضربه شده، باعث تراما شده، جنگ بوده، تجاوز بوده، خشونت بوده. این اتفاق هولناک درمان نداره. اتفاقی رو که افتاده کاریش نمیتونیم بکنیم. با چی میتونیم کار کنیم؟ با رد پایی که اتفاق روی جسم ما و روی ذهن ما گذاشته. با اون میتونیم کار کنیم. با اون چیزی که بهش میگیم اضطراب، بهش میگیم افسردگی و احساس خرد کننده‌ای که توی سینه ما اومده از این اتفاق، با اون میتونیم کار کنیم. با ترس از دست دادن کنترل میتونیم کار کنیم. چون این رد پای اتفاق روی ما، با اینکه همیشه هوشیار هستیم، همیشه منتظریم، با اینکه کابوس داریم، فلش بک ها میاد و واقعا رو هی تکرار میکنه، با اینا میتونیم کار کنیم. با اینا باید کار کنیم. اینا رو وقتی که بهشون نرسیم یک مه غلیظی ممکنه درست کنن، بیاد بیفته روی زندگی ما و اصلا باعث شه ما نتونیم کاملا احساس زنده بودن کنیم، بتونیم کاملا با دیگران ارتباط بگیریم. باز تازه به بعضی از کسایی که درگیر تراما هستن این رو بگیم ممکنه بگن که این خیلی زیاده، من اصلا انقدر نمیخوام، من همه چیزی که میخوام اینه که بتونم آروم بمونم. من همین که بتونم یاد بگیرم که با تصویرها و فکرها و صداها و چیزهایی که ممکنه منو یاد گذشته بندازن مواجه بشم و همچنان آروم بمونم،
من جوابمو گرفتم، من بیشتر از این چیزی نمیخوام. من میخوام بتونم در زمان حاضر اون جایی که هستم کاملا زنده باشم، حاضر باشم. ما انقدر وقتی خواستیم مطالعه کنیم و فکر کنیم مغز رو از بقیه بدن جدا کردیم یا سیستم‌های مختلف بدن رو جدا جدا بررسی کردیم، گاهی یادمون میره که اینا واقعا جدا از هم کار نمیکنن. مثلا مغز از بالای نظارت عالیه‌ای داشته باشه بر امور. رابطه مغز، رابطه سیستم عصبی و بقیه سیستم‌های بدن هم یه رابطه دو طرفه است. یک رابطه دو طرفه و البته پیچیده است. و تراما یا ضربه و آسیب روانی همین رابطه سیستم‌های مختلف رو همین رو میاد بهش ضربه میزنه. اینو اگر بدونیم اون وقت نگاهمون به درمان یا به برطرف کردن تراما، به حل کردن تراما هم یه مقداری عمیق‌تر میشه، هم ظریف‌تر میشه، هم واقعا بعداً در عمل پیچیده‌تر. نویسنده درباره روش‌هایی که برای مواجهه با این مشکلات روانی هست هم صحبت زیاد میکنه. هم درباره روش‌هایی که از قبل بودن، هم درباره روش‌های جدیدتر، از درمان‌های دارویی، از تراپی، از روانکاوی، صحبت کردن و حرف زدن‌های طولانی و اینها، از همه اینا صحبت میکنه. خودش هم سالیان سال داره همین کارها رو میکنه. میگه که اینا همیشه و همه جا و کامل جواب نمیدن. اینا خیلی سنگینن و اینا رو ممکنه مغزمون فراموش کنه، ممکنه بتونه مغزی مدتی قایم کنه، ولی همونطوری که عنوان کتاب میگه The body keeps the score. بدنت حواسش هست. مغزت ممکنه خیر و صلاحتو بخواد بره اینو قایمش کنه، دروغ بهت بگه، یه روایت جایگزین بهت بده که بتونی با ماجرا کنار بیای، ولی این کافی نیست. چون شما فقط مغز نیستی. هر چقدر مغزتو بتونی بگی اون برو نگاه کن، یه چیز دیگه است، اینا حریف بدنت نمیتونی بشی. این اثرش رو روی بدنت میگذاره و یه کاری میکنه زندگیت عوض میشه.